بیا که یک زیادم باید خرابی می یک هم اگه دیگه بزن حالا خوبی شده تا که قلیون شده نکنی خیر قلیون از این 10 کیلومتر فاصله داره نصف جای اونجا بگیرد اسکال درست پند نکنه درست؟ پا میشیده خیلی نمیده الان نه چی میچسبه؟ با اسکلا رو گوشه که داخل سایه است یخقلی داخل گرمه نه هفته وزیاد زغال بکش هم بریکه کجا کنیم؟ یخقلیون درست کنیم
این کلیش مال سر لاده. خب گفتم پرش کنم گفتی ها. حواسم. کلیم چی نگه؟ حالم امروز یازنه بود. خواهرت نگیره فقط یازنه تیره. نه اینا مسخره هم میده. بخیر من مدار ویدیو میگم. خب اینجا چی بریم؟ سلام علیکم. میتونم لایک کنم خدا دلارتون نکنم. دمپایی ها رو آوردم راحت شدم خداییش. دمپایی بهتره بابا. خب تو همین کباب مال توسته؟ یعنی هم تسلیم تو؟ خیلی دور کباب دور بخوری در خوردنش هم میزن. همه خب برینج اینا بودیش آورده کباب کلاسیه. نه پخته نیست بود چون لوله بود ما برشتم. نه او رو نمیگم او دیگر رو میگم. در سیخ که کرده بودی. مزه گنی نه خوب استاد. بیا بنداز دایی بار که خوب زود تازه شد. بیا میشه خیر. بیا کمشه بنداز. نه خب من میرم سراغ دک. یک برنج باید بپازم کیف کنی همین. کجاست کباب؟ من چه میگم؟ کباب این چه میگم؟ گنج آره مزار تو همین das und das auch هدیه خواهی الان نه سیخ داری نه دیگه چجوری چجوری سرخش کنی؟ خب لا داری امروز بانم تو پشت خواهی قبلا کباب شده نشده بابا من خام لا ده خب رو بانم من میکنم مشکل نداره تا کارت انجام خواهی را اگه قرمه کنی میشه همین از ما گفتن که دلت اینا چوباش آتیش نمیگیره؟ اینا خانه او رو مراقب باش توی پشت بالا کن مثلا قبل از این کدام خیلی بخیر ترکی دارم صحبت میکنم نه دیمان کولمبیایی دست فومون خب من میخوام چیکار کنم؟ من میرم سراغ برنج این هم گوجه یک قاب نیست قاب این گوجه Dreimal ist viel. خب گوجه نیاز نیستی الان گوجه میخوای چه؟ برنج میخوام ساده کنم برنج ساده او رو بذار با تخم مرغ چیزا درست میکنی این جمعی دکم به نظم است خب بزرمین یه دکم مقدم بیسیم اینان داخل نه؟ نه که نیاز نیست بتونم اینجا بگم برنج کجاست؟ برنج آنجا سوغنم که آوردی؟ بگیرم بذارم ها؟ چرا؟ کباب تا نه بذار رو قشنگ چیزم نیستم بابا بذار چرا بیدم تو من فوت کنم قبل نیست خواهم میسود شکست مایدهش کردی؟ مایده نشده تو فردا میشه نگه داشت اوسته بند نه میشه مایده نشده کثیف اوسته بند داخل اصلا کثیف شد اوسته بند علی اوسته بند
اسکول خدای اسکول نمیتونم لگرش فوت میشه خب پشت در نندازی که پشت پیش بگی معلوم نیست اوکی؟ زغال کار نمیکنید سر تازه شد زغال روی گاز روشن کنید نه زغال چه دیگه این نمیشه یه بوی تل میته خود تله خب کل روغن یک برنج همین کایف کنی آقا دو قب داخلی چای میشه نه؟ نه فکر نکنم چای میشه بار گوشت مشت هست سر میکنم گوشت داده شب میشنیم تا صبح آتش روشن میکنیم و کباب میکنیم بله تا صبح میشنیم قسم میکنیم و بیزن شرفه میکنیم از زیر باید بگیری ایران؟ از زیر باید پوف کنی از زیر همش از سر همشه رفتی ندارم همین پوف نخی سر دیگ بازه سر دیگ خیلی زحمت میکشی علی با خدا نه بخدا برین یا آماده برو برین جامعه کباب کنی نه بخدا خام هستم فقط جوش داره با جوش داره نقاط جاي شباب شوف الآن بين درم ده ثلاثة هذا عندنا ثلاثة شوف كده خلصنا من الذي تدري كان ثلاثة ده درم نعم ثلاثة ده درم ثلاثة ثلاثة هذه يتم غير قبل كده هذا مش بيضاء داخل الوغان وضعتي اللي بتاعي التعشير الوغان نفسنا ليه بخاطر ده شيء ما كان اسمه ثلاثة ده درم هي جاتنا خالد بس عايزين نشد جنبي خالد بس عايزين نعمل كلمة كده تقول كده إذا شعر جميل جدا عايز بس عادي تيشرت ها ماشي داريوتشا هم هاس جميل عايز بدون داريو ما يمشي يا بدون داريوتشا كده مثل جزانة ما هم زي ما نعمل عادي كده كده عايز من عايز جرب بسم الله كده خلص كده ما عنديش كده لو كده هي تعمل بس ini baca ada gitu. Kalau cuma tadi ya kan sekali ini kalau kita ada gimana ya? Ini apa seperti? Mau sama ini? Mau sama saja. Ini mau ganti. Ini apa kan? Ya, apa kan? YouTube. Ich habe einen neuen Kanal mit YouTube. Ein YouTube-Kanal und Ja. der macht Zelten am See oder was auf? Sind wir gerade live? Nein. Nein, nicht live. Aber meine Handy ist live. Kein Problem. Na dann viel Trinkst Spaß. du Kaffee, Tee? Trinkst du Kaffee, Tee? Kaffee, Tee? Ja. Ja, aber noch näher. Aber dein Kanal, was ist dein Kanal? Ja, Raznama TV. Aber mein Kanal ist nicht mehr, weißt du? Ist nicht öffentlich? Ja, Raznama TV. Dein Monat? Ja, das ist mein Kanal. Danke, tschüss. Ja.
کامنت بعد دارید نتن. نه دنبال گپ مردم نیست. مردم من غلطی میکنن، هر چیزی میگن. من فقط میخوام خوش بگذرونم. زندگی فقط 2 روز است. بعدش سیختارا رو بیا روی بکنم. زمین بزن. بگی بزن. دست ما بنده. مسخره. مجبوری همه چیز سوسو کنی. همین اول بنزین اینا رو سرخه میکنی؟ نه اینو بهتره. چوبش نگاه در روی آتش نمونه. خب که چی میشه؟ آفرین. دو تا بذار. قاب میخوای؟ قاب که طبعا میخوایم. فکر کنم پخته همین. این خب بیا ورش دار. یک بشقاب دیگه همین چیزی که تو برعکس کردی. اونها رو بردار داخل او بذار. پخته که میکنی داخل او سرشه بسته که مثلا کثیف نشه. آقا یک بشقاب دیگه بیار. نگاه کن داخل کثیف میشه همین. نگاه کن. خب اینا اینطوری یا میسازن. خب برو یک آب بگی پس. با خودت تمیز همین. برو گمش یک آب بگی. خب انقدر آب نداره بگیره. برو. با مسخره کردم. آب آوردم خب. چیزی که خریدیم خوبه نه؟ باحاله. چی؟ آره. تک همینجا اونایی که کباب میکنی؟ اینو چی بذار؟ نگاه کن. نگاه کن. اوه دو بخش. اینا پختن همین. سود باید همین نوشیان کنیم تا پشمشه روش نکنیم. همین قشی دوست داره نه؟ چی؟ قشی. قشی چیز؟ اینی قاق میشه. سادگی قشی. سادگی. دوست داری؟ آره. خوبه. خب آخری مثلا مشکل داشتم. چه بعد از حال نمی‌دونم. چی؟ نه. خب خاموش نشه همینجا. باشه حال بده کنم. کلا خاکستر شده نه. مال کبار داری هم قول بدی اونا رو داخل خب بده این بده همش مثلا چرا اون که كذا هم غدا هم بده اما خب كذا انا انا خيو ولا باز ابي خيو كم كم ابي مش انا ابي يا جاب هو فاتو هو ده الزغال ولا زميله هذا عندك بوی زغال میگیره. اصلا گوشت بخوریم نمیگه ولی مثلا جلد میمونی بود. بزن تو بیا ولش که بیا قاضای ما رو بخوره. خب یک چیز روی بزن تا پشه نشه رویش صبر کن. من قاشق نمیخوام. چرا؟ تو قاشق تکیجه. چرا نمیخوای؟ بیا هورو پاسش. مرج نمک میخوای؟ نه. ماست سبزی هم هست. روی ویدیو بذاشتی؟ اینجوری مثل من قلمداری تو چوبش در آورده فکر کن نه؟ این دمت کن واقعا خوشمزه چند کن؟
اندازی بگم این نه خوشمزه است ها؟ غذایی که سر مختلف بدأنا تركيا أصلا يعني خليش هذا زي كذا ياك توصل خلينا نسوي كسفات ولا مال كله عمي كذا ما تسيطر مسكين نحن مرة ما كسر لا بكفر بس ما انت الشخص والله الشخص انا دايما عندي اسمع مسكين ما بقى جيب كده